سلام بچه‌ها، چطورید؟ میخوام تو این ویدیو در مورد چند زبانه کردن اپ‌های فلاتر صحبت بکنم به ساده ترین روش ممکن. ساده تر از این راه دیگه پیدا نمی‌کنید. خب من الان یه پروژه خام ساختم، هیچی توش نیست، همین الان ساختم خام. اولین چیزی هست باید یه پلاگین نصب بکنید. میریم توی ستینگ اندروید استودیو، توی قسمت پلاگینز و این فلاتر اینتل اینو باید نصبش بکنید. اگه برید تو مارکت پلیس بزنید فلاتر اینتل، این باید بیاد که حالا تو سیستم من نصب هست. اینو نصبش میکنید. بعد میایید توی این قسمت دیپندنسیز PubSpec.yaml، میاد زیر این فلاتر میزنید فلاتر لوکالیزیشنز STK فلاتر، همین. بعد میایید پایین PubSpec میزنید فلاتر اینتل، همون پلاگینه رو فعال میکنه روی این پروژه enabled true. این یه پاپکت بزنید، پروژه رو یه بیلد میگیره، در واقع پکیج رو حالا اینا رو میگیره. اینو که اضافه کردید، البته برای اضافه کردن این یه راه دیگه هم هست. شما میایید تو قسمت تولز، این فلاتر اینتل اینجا هست، همون پلاگینی که نصب کردید اینجا هست. این اینیشیالایز فور د پروژکت رو میزنید. اینو که بزنید حالا برای من ارور میده، میگه که خب اینیشیال شده. چون اینو بزنید در واقع همینو اضافه میکنه به پروژه، پلاگین اد میشه. و یه بار پاپگت بکنید میبینید که اینجا یه هینتی داده، فلاتر پاپ گلوبال ران اینتل یوتیلز. این در واقع یه پکیج اینتل یوتیل که توی پروژه اد نمیشه، گلوبال توی سیستم ثبت میشه. جنریت، این کال شد، اتوماتیک کال میشه. از این به بعد هر وقت پروژه رو پاپگت بزنید یا حتی فایلای پروژهتون رو سیو بکنید، این اتوماتیک کال میشه. و اینجا میبینید دو تا فولدر ساخته میشه، یه دونه L10N که باز بکنید، یه دونه این انگلیسی PN که دیفالتش اینو اد میکنه، یه دونه جنریتد. با این جنریتد اصلا کاری نداریم، هیچ، هر کاری داریم اینجاست. من الان میام اینجا یه دونه مثلا کلید تایتل تعریف میکنم، این جیسون باش کار کنیم. فرمتش ARB، یه سری قابلیت ها بیشتر از جیسون داره ولی حالا 99% ما مثل جیسون باش برخورد میکنیم. میزنم مثلا چه میدونم پیج تایتل یا عنوان مثلا. حالا میخوام فارسی اینم تعریف بکنم. دو تا راه دارم، میتونم بیام تو تولز فلاتر اینت اد لوکال، اینجا بنویسم فا، اوکی رو بزنم که این فا رو برای من میسازه. میتونم خودم دستی بسازم، همین یه کپی بگیرم، این جلوش کد اون زبانی که میخوام، مثلا فا میشه فارسی، AR میشه عربیک، EN میشه انگلیسی. بیام اینجا بسازم. بعد از همین یه کپی میگیرم، میام اینجا. این دوتا فایل باید عین هم باشن. اگه عین هم باشن نباشن ارور نمیده. فقط وقتی که ما خواهیم چند زبانه بزنیم، مثلا یه چیزی انگلیسیش باشه فارسیش نباشه، شما تو زبان فارسی انگلیسیش رو میبینید. میام اینجا میزنم عنوان صفحه مثلا، اوکی. حالا چجوری از این میخوایم استفادهش بکنیم؟ من اول از همه باید دلیگیشن این اس و این اینتلو توی برنامه‌ام تعریف بکنم. برای این باید بیام توی متریال اپ، یه چیزی داره، من اینو کپی پیستش بکنم، اینا هم ایمپورتشون بکنم، زده لوکالیزیشن دلیگیت مساوی کانس، یه لیستی از لوکالیزیشن دلیگیت ها میگه از چه دلیگیشن هایی استفاده بکنم. حالا یه متریال لوکالیزیشن، یه دونه ویجت لوکالیزیشن، یه کوپرتینو لوکالیزیشن، آخریش مهمترین کانفیگی که ما داریم اد میکنیم s.delegate. خود این حالا کاراشو میکنه، درست. این ستاپشو من فعال میکنم، اوکی. حالا میام این پایین، مثلا این جایی که این تایتل اد شده، به جای اینکه این تایتل رو استفاده بکنم میام میزنم s، اوکی، دات delegate، مزد میخوام of context، کانتکست رو بهش ورودی میدم، دات تایتل. این تایتل دقیقا همین تایتلیه که ما اینجا اد کردیم. یعنی من اگه اینجا بنویسم مثلا چه میدونم hello، اوکی، یه بار برنامه رو سیو بکنم، فایل رو سیو بکنم، این جنریت اتوماتیک کال میشه. من اینجا میزنم هلو، تایپ سیفه، یعنی الکی جیسون میسون و اینا پاس نمیدیم. اینه که خیلی جذابش میکنه. من الان اینو میکنم همون تایتل، بعد برنامه رو اجرا میکنم.
و اینجا میبینیم که زده پیج تایتل. اوکی. حالا برمیگردم بالا، میخوام که زبان فارسی بکنم، فعلا دستی ادش بکنم. من توی متریال اپ هم میتونم لوکل هم بدم، بگم لوکل برنامه فارسی اجرا میکنم و اینجا میبینم هنوز اعمال نشده. دلیلش چیه؟ دیفالت پروژه‌های فلاتر لوکلشون انگلیسیه، یعنی من اینجا زدم ولی اعمال نمیشه. اینا حتما حواستون باشه. یه چیز دیگه داریم به اسم ساپورتد لوکلز. ما باید معرفی بکنیم که این اپلیکیشن ما چند تا لوکل رو ساپورت میکنه. من یه لیست به این میدم، میگم لیستی از لوکل که لوکل EN ساپورت میکنه و لوکل فا. اوکی. الان اجرا میکنم، برنامه اصلا کلا راستچین شد، اینم شد عنوان صفحه. یعنی من الان برنامه این دوتا رو ساپورت میکنه، حالا هر چند تا که اینجا اد کردم و میگم که دیفالتش هم فا باشه. من الان اینو EN بکنم، برنامه انگلیسی میشه. خب حالا اینکه داینامیک چجوری لوکل رو عوض بکنیم. من میخوام روی یه دکمه زدم زبان برنامه عوض بشه. من برای این کار میخوام از یه لایبرری استفاده کنم که خب تقریبا تو همه پروژه هم استفاده میکنم، لایبرری گت. این لامصب همه چی داره. البته لوکالیزیشن همین لایبرری هم داره ولی خب سخت کار کردن باش. من ترجیح میدم که فقط برای عوض کردن لوکل عوض بکنم. میام تو قسمت دیپندنسیز، این گت رو اد میکنم. اد که کردم برمیگردم توی مین، میام به جای متریال اپ از گت متریال اپ استفاده میکنم، اینو ایمپورتش میکنم، هیچ تغییری نمیکنه، همه چیزها رو ساپورت میکنه. بعد میام توی مثلا همین دکمه فلوتینگ اکشن باتنم، میام میگم get dot update local، میام اینجا یه لوکل بهش پاس میدم و میگم فارسیشو. این چی میگه؟ این باید ایمپورت بشه، ایمپورتش میکنم، اجرا میکنم برنامه رو. خب دیفالت انگلیسیه، من الان میام اینو میزنم، برنامه فارسی میشه. اوکی. حالا خب دوباره اینو بزنم دوباره فارسی میشه، این دیگه کاری نداره. میگم if get dot local مساویه لوکل فا بود یا این بود، برو فارسی کن. else همینو دوباره کال کن en، به همین سادگی. الان انگلیسیه، فارسی میکنم، فارسی انگلیسی میکنم، کل برنامه عوض میشه. الان همینم این متنی که اینجا نوشتم من میتونم چند زبانش بکنم. همون هلویی که داشتیم رو استفاده کنیم، این کانست رو پاک کنیم، s dot of context dot مثلا hello، اجرا میکنم hello. حالا من اینو میزنم این هلو میمونه. چرا؟ چون توی فارسیش هلو رو تعریف نکردم، اینجا هم هلو رو تعریف میکنم، سلام. یه سیو، یه رستارت. الان هلو انگلیسی، الان سلام فارسی. به همین سادگی.